This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 39. بشنوید و تکرار کنید. همسرتان چطور زنی است؟ او زنی با سلیقه و فعال است. او زن با سلیقه و فعالیه. آقای دکتر مجید کیوان چطور دکتریه؟ ایشون دکتر بسیار با تربیت و پرکاریه. رئیستون چه جور آدمیه؟ آدم جدی و سختگیریه ولی واقعا مؤدبه. ناصر چه جور شاگردی بود؟ او پسری صمیمی و مؤدب و مهربان بود. همسایه هاتون چه جور آدمهایی هستن؟ همشون آدمای خوبی هستن. فقط یکیشون کمی خشنه. اون آقا رو میشناسی؟ چه جور آدمیه؟ تا اونجا که من میدونم آدم بسیار محترمی است.